welcome back to the 9th lesson of Let's Talk About. In this lesson we're going to be talking about everything about health and illness. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس نهم Let's Talk About. توی این درس میخوایم در رابطه با مریضی ها و انواع اقسام مشکلاتی که ممکنه برای سلامتی شما به وجود بیاد، مثل شکستن دست، مثل کبود شدن، مثل در رفتگی و غیره، با همدیگه صحبت بکنیم. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اولین نفر قایم بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. قبل از اینکه بریم سراغ درس امروز، میخواستم دوباره تشکر بکنم ازتون به خاطر تمام کامنت های خوبی که میذارین، بابت انرژی هایی که میدین و از هم مهمتر مرسی بابت تمرین هایی که میکنین و مرسی از اینکه تمریناتتون رو با هم به اشتراک میذارین. باورتون نمیشه که دیدن تمرین شما و دیدن اینکه واقعا دارین به سختی تلاش میکنین تا به اون نتیجه دلخواهتون برسیم واسه ما خیلی لذت بخشه. مرسی. به تمریناتتون ادامه بدین و همچنان تمرینات خودتون و عکس و فیلماشو با هم به اشتراک بذارین. کجا؟ توی پیج اینستاگراممون. بریم سراغ درس امروز. Let's talk about health and illness. Health and illness. بریم صحبت بکنیم راجع به سلامتی و امراض یا مریضی یا مشکلاتی که برای سلامتی ما وجود میاد. You're expected to answer the following questions by the end of this lesson. Number 1. How often do you get a cold? همونطور که میدونین درسمون با یک سری سوال شروع میشه. سوال اولمون چیه؟ How often do you get a cold? معمولا شما چند وقت به چند وقت مریض میشین، سرما میخورین. Get a cold. Number 2. What do you usually do when you don't feel well? معمولا وقتی که حالتون خوب نیست چی کار میکنین؟ Number 3. Do you prefer to stay at home or visit a doctor when you're sick? شما ترجیح میدین که تو خونه بمونین یا برین دکتر رو ببینین وقتی که سرما میخورین؟ یعنی وقتی سرما میخورین ترجیحتون اینه که تو خونه بمونین یا نه برین سری دکتر ببینین دکتر چی میگه. Number 4. What can be some reasons why people feel sick? چند تا علت این که مردم ممکنه احساس حال بریم جلو بهتون میگم تفاوت feel sick با بقیه حالا عبارتی که داریم چیه. چند تا از دلایلی که مردم میتونن حالشون بد باشه یا احساس ناخوشی داشته باشن چیه؟ Number 5. What should we do to prevent getting a cold? What should we do to prevent getting a cold? ما باید چیکار کنیم که از سرما خوردن جلوگیری بکنیم؟ Prevent. Number 6. Is taking pills a good idea when you don't feel well? آیا قرص خوردن وقتی که شما احساس خوب نمی کنید، وقتی حالتون خوب نیست، ایده خوبیه؟ Number 7. Have you ever broken any part of your body? تا حالا جایی از بدنتون رو شکوندین؟ Number 8. Have you ever needed stitches? تا حالا بخیه لازم داشتین؟ Number 9. Have you ever been unconscious? تا حالا ناهوشیار بودین؟ Number 10. Have you ever been in an ambulance? تا حالا توی آمبولانس رفتین؟ And the last question. Have you ever got into a fight? تا حالا با کسی دعوا کردین یا نه؟ خب بچه همونطور که میدونین از سوال 7 تا 11 ما از قالب present perfect یا have you ever استفاده کردیم که تو درسای گذشته تو گرامر کاملا بررسیشون کردیم. اگر میخواین که قالب این زمان رو یاد بگیرین میتونین وارد پلیلیست گرامرمون بشین و توی اونجا میتونین دروس زمان حال کامل رو پیدا بکنین که من کامل توش راجع به این مسائل، راجع به این ساختار براتون درس دادم. بریم سراغ قسمت اول درسمون که برای بچه‌های پری اینترمدییت میشه. What's the matter? What's the matter? I don't feel very well or I've got blah blah. خب بچه وقتی که یکی حالش بده اصلا کلا ربطی نداره که سرما خورده یا مثلا مریض هر چیزی. وقتی مثلا دوستتون، برادرتون، هر کسی رو میبینین و احساس خوبی نه، مثلا قیافش مثل همیشه نیست، مثلا اخمالوه یا ناراحته یا رنگش پریده، برای اینکه ازش بپرسین چی شده میتونین ازش بپرسین What's the matter? What's the matter? گاهی اوقات میتونین به انتهاش هم with you اضافه کنین. What's the matter with you? امروز چی شدی؟ چت شده؟ What's the matter or what's the matter with you. دقت کنین بچه ها، دوباره pronunciation T رو من قبلا بهتون یاد داده بودم. دابل T رو اینجا با صدای یعنی صدای اصلی T هستش، ولی تو بعضی از مواقع ممکنه این صدا به شکل‌های مختلف دیگه
تلفظ بشه. یکی از اون صداها د هستش. Instead of saying what's the matter, I say what's the matter. matter. خب در جواب این سوال یا میتونیم بگیم که I don't feel very well. I don't feel very well. من حالم خیلی خوب نیست. دقت کنین. Well. نمیگم good. میگم well. I don't feel very well. I don't feel very well. خیلی حالم خوب نیست. یا اگر بخواین راجع به این که حالت مثلا سرما خوردین یا دلتون درد میکنه، سرتون درد میکنه توضیح بدین، میتونین بگین I've got or I have. I've got or I have. got حالت past participle فعل get هستش بچه ها. get, got که گاهی اوقات ممکنه past participle فعل get به صورت gotten یعنی G-O-T-T-E-N هم آورده بشه، ولی اکثر اوقات به همون صورت got آورده میشه تا gotten، ولی both are correct. I've got or I have a headache. A headache. سردرد دارم. I've got toothache. Toothache. دندون درد دارم. I've got stomachache. Stomachache. دل درد دارم. Stomachache. I've got a cold. دقت کنین بچه ها به هر گونه آرتیکلی که قبل از این اسم آمده دقت کنین. I've got a cold. نمیگم I've got cold. A cold. I've got a cold. سرما خوردم. I've got a cough. cough. سرفه. همه سرفه میکنم. سرفه هم میگیره. I've got a sore throat. I've got a sore throat. گلو درد دارم. I've got or I have flu or the flu. Both are correct. I've got the flu or I've got flu. آنفولانزا گرفتم. I've got a temperature. I've got a temperature. تب دارم. I've got a temperature. I've got a pain in my leg. A pain in my leg. پام درد میکنه. Also, my leg hurts. My leg hurts. پام درد میکنه. I've got backache and I feel sick. خب بچه ها دقت کنین. من اگه جای شما باشم وقتی دارم، حالا من نمیدونم مثلا چجوری این درس ها رو تمرین میکنی، ولی من خودم همیشه دوست دارم جزوام دستی باشه. مثلا اینجوری روی حالا تبلت، لپتاپ، گوشی اینا خیلی راحت نیستم وقتی میخوام یه چیزی رو واقعا یاد بگیرم. اگر اینا رو پرینت میکنی، یه ایده که من میتونم بهتون بدم، لطفاً اون دسته از این مریضی هایی که با آرتیکل اومده a headache, a cold, a cough توی جدول واسه خودتون بذارین که یادتون بمونه که این a رو در ابتدای اینا یادتون نره بیارین. خب I've got a headache, I've got toothache, I've got stomachache, I've got a cold, I've got a cough, I've got a sore throat, I've got flu or the flu, I've got a temperature, I've got a pain in my leg or my leg hurts, I've got backache and I feel sick. خب یه نکته هم بهتون میگم، حالا میریم جلو بیشتر بررسیش میکنیم. بچه نگاه کنید تو عکس آخر که نوشته I feel sick، قیافه پسره دیدین گلوشو گرفته، انگار مثلا حالش بده، حالت تهوع داره. وقتی که حالت تهوع دارین، دیدین مثلا بعضی وقت دلتون آشوبه، همش حالت تهوع دارین، رنگتون پریده، به این حالت میگین I feel sick. ولی وقتی که سرما خوردین، آبریزش بینی دارین یا بینیتون کیپ هستش، میگین I've got a cold. وقتی تب دارین I've got a temperature. وقتی هم که آنفولانزا گرفتین I've got flu or the flu. خب جلوتر با هم بررسی میکنیم. این از همون چیزای ابتدایی که بعد میدونستیم. Here are some examples. بریم سراغ یه سری مثال. Number 1. I had to stand up for 10 hours. Now I've got backache. I had to stand up for 10 hours. Now I've got backache. من باید. I had to. من باید 10 ساعت سرپا وای میستادم. Now I've got backache. الان کمرم درد میکنه. بچه پشتم درد میکنه، منظور کمره. Number 2. She has always smoked a lot and now she's got a bad cough. She has always smoked a lot and now she has a bad cough. اون همیشه یک عالمه سیگار میکشته
قالب جمله رو ببینین. She has always smoked. و الان سرفه های خیلی بدی داره. Number 3. He's got a temperature. Look, it's 39 degrees. اون تب داره. نگاه کن 39 درجه است. 39 degrees, 40 degrees, 41 degrees تبشه. تب رو نشون میده. همون درجه خودمونه. Number 4. I walked 20 kilometers today and my feet hurt. دقت کنین. I walked 20 kilometers today and my feet hurt. خب بچه ها پا میشه foot. پا یعنی از پا، منظور از پا کجاست؟ یعنی از مچ پا تا انگشتاتون. این یه تیکه پا میشه foot که جمعش میشه feet. پس feet جمع فوته. واسه خاطر همین فعلی که براش میارم فعل یعنی اسم نباید داشته باشه، فعل سوم شخص نیست. میگم my foot hurts ولی my feet hurt. مثل my leg hurts, my legs hurt. خب دقت کنید. پس feet بچه جمع فوت هستش. Number 5. What's the matter? You look terrible. اون در جواب میگه I don't feel very well. What's the matter? چی شده؟ You look terrible. خیلی افتضاح به نظر میرسی. و دوستتون در جواب مثلا میگه I don't feel very well. من خیلی حالم خوب نیست. Number 6. I ate too much at lunch and now I've got stomachache. I ate too much at lunch and now I've got stomachache. من موقع نهار یک عالمه خوردم و الان دل دردم. دقت کنین at lunch. Number 7. My little boy had 4 ice creams and now he feels sick. My little boy had 4 ice creams and now he feels sick. پسر کوچیک من 4 تا بستنی خورده الان حالش بده. میبینیم بچه‌ها بستنی زیاد خورده، غذا زیاد بخوری، غذات مسموم باشه، مونده باشه، همه این حالت‌ها باعث میشه که شما feel sick. You feel sick. حالتون بد بشه، احساس ناخوشایند داشته باشید. Number 8. I've got a temperature and a terrible headache. I think I've got the flu. I've got a temperature and a terrible headache. من هم تب دارم هم سردرد شدیدم. I think I've got the flu or I've got flu. فکر کنم که آنفولانزا گرفتم. And the last one. I can't eat anything. I've got a sore throat. نمیتونم چیزی بخورم، گلوم درد میکنه. خب بریم سراغ قسمت بعدی. بچه اینجا یه جدول داریم، 3 تا ستون داره. ستون اول What's the matter؟ مشکل چیه یا چه شده؟ Number 2 How do you know؟ How do you know؟ از کجا میدونی؟ Or what are the symptoms؟ دقت کنیم بچه این لغت رو. Symptom جمعش میشه symptoms. نمیگم symptoms. خب پیش تلفظ نمیشه. Symptom جمعش میشه symptoms. علائم، نشونه ها. What are the symptoms؟ علائم و نشونه ها چیه؟ And cause of illness علت اون مریضی. خب بچه پرونانسیشن این هم دقت کنید چون یه عبارتی که خیلی توی زبان انگلیسی به کار میره. How do you know؟ How do you know؟ How do you know؟ No. How do you know؟ از کجا میدونی؟ خب Number 1 I've got a cold. I've got a cold. What are the symptoms? Sneezing, a sore throat, and a cough. Cause of illness, a virus. خب I've got a cold. من سرما خوردم. What are the symptoms? نشونه هاش چیه؟ Sneezing, عطسه کردن, a sore throat, گلودر و a cough, سرفه. Cause of illness, a virus. What is the cause of illness? علت این مریضی چیه؟ A virus. خب حالا خلاق باشین. بهتون گفتم وقتی یه سری چیزای لغت میبینید، عبارت میبینید، خلاقیت به خرج بدین، باهاش درگیر بشین. من الان میخوام این 3 تا عبارت که تو این 3 تا ستون اومده رو یکیش کنم. چجوری میگم؟ 1-2 تاشو من بهتون کمک میکنم، مابقیشو خودتون از خلاقیتتون استفاده کنید. مثلا میام از ستون سوم شروع میکنم. میگم a virus can cause you to get a cold. A virus can cause you to get a cold. یک ویروس ممکنه باعث بشه که تو سرما بخوری. When you get a cold وقتی که سرما میخوری، وقتی که مثلا حالت سرماخوردگی پیدا میکنی، you sneeze and cough a lot
and usually you have a sore throat. Usually you have a sore throat. یک ویروس باعث میشه که تو سرما بخوری. وقتی که سرما میخوری عطسه میکنی و سرفه میکنی زیاد، یا زیاد عطسه و سرفه میکنی و معمولا گلو درد داری. خب یه نکته بگم بچه ها، a cough یادتونه تو تصویر اول بررسی کردیم you've got a cough یعنی همش سرفه کردن. حالا a cough noun، اگر بخوام از verb استفاده کنم میتونم از verb cough استفاده کنم. to cough. so sneeze, cough. اوکی؟ پس cough میتونه verb هم باشه. تو جمله‌ای که من گفتم این بود A virus can cause you to get a cold. When you get a cold, you cough and sneeze a lot and you usually have a sore throat. و معمولاً گلو درد داریم. اوکی؟ خب بریم سراغ دومی. I've got flu. Flu is like a cold but more serious. Flu is like a cold but more serious. Flu همون آنفولانزا، شبیه سرماخوردگی ولی جدی‌تره. What are the symptoms? علائمش چیه؟ Same as for a cold، شبیه همون سرما خوردنه، plus high temperature. For example 40 degrees. به علاوه دمای بالا، تب داشتن، مثلا 40 درجه. دوباره cause of illness, virus. دوباره من یه جمله میسازم. A virus can cause you to get flu. A virus can cause you to get flu or to get the flu. When you get the flu or when you get flu, you cough and sneeze a lot. You have a sore throat and also you have a high temperature. A high temperature و همچنین دمای بدنتون میره بالا. بریم سراغ بعدی. I've got diarrhea. Diarrhea. بچه ها دیکته این لغت رو دقت کنید چون من خودم همیشه اشتباه می نویسمش. D-I-A-R-R-H-E-A. Diarrhea. Diarrhea. I've got diarrhea. What are the symptoms? I keep going to the toilet or I keep going to the washroom. من همش میرم دستشویی. وقتی همش میرین دستشویی چه بیماری گرفتین؟ بیرون روی. Cause of illness, often food or a virus. بعضی وقت غذا، بعضی وقت هم مثلا ویروس. خب I've got diarrhea. بیرون روی گرفتم. حالا میخوام، من قبلا بهتون غذای فاسد و مونده رو یاد داده بودم. میخوام یه جمله بنویسیم به این صورت. غذای فاسد و مونده یا گاهی اوقات ویروس باعث میشه که شما بیرون روی بگیرین و وقتی هم بیرون روی میگیرین مدام میرین دستشویی. این جمله رو میخوام شما برام بسازین. تنها چیزی که بعد بهش اضافه کنین غذای فاسد و مونده است. کامنت بذارین برامون. و دقت کنین بچه‌ها. Keep going. مدام یه کاری رو انجام دادن. To do something continuously. یه چیزی رو مدام انجام دادن. I keep going to the toilet. همش میرم دستشویی. همش. I keep eating all the time. من همش دارم میخورم. I keep loving you forever. من همش تو رو دوست خواهم داشت. یه همچین معنی بوده. پس to keep doing something یعنی همش یه کاری رو انجام دادن. To do something continuously. Next one. I feel sick. I feel sick. حالم بده. I want to vomit. How do you know? Or what are the symptoms? I want to vomit. میخوام بالا بیارم. Cause of illness, many things. For example, food or illness. علتش هم خیلی چیزا میتونه باشه، مثلا غذا و مریضی. بچه‌ها vomit یعنی بالا آوردن. وقتی vomit میکنین که بریم جلو، دو تا لغت دیگه هم بهتون یاد میدم، حالتی هستش که این اتفاق زمانی میفته که شما احساس بد دارین، احساس ناخوشایند دارین. When you feel sick, you want to vomit all the time. Or you keep vomiting. You keep vomiting. همه چی رو با هم قاطی کردم من الان. دوباره میخوام برای این قسمت هم یک مثال بزنین، خلاقانه بزنین. مثلا یه چیزی بهش اضافه کنین، بعد از لغت و عبارت های این سه تا ستون استفاده کنین. And the last one, I've got a hangover. I've got a hangover. Hangover، نگاه کنین، hangover یه لغت دو سیلابه است، hangover، و استرسش کجاست؟ روی سیلاب اوله. hangover. I've got a hangover. What are the symptoms? A headache and feeling sick. نشونه هاش چیه؟ سردرد و همون احساس سیک بودن، ناخوشایند بودن. Too much alcohol. Too much alcohol. الکل زیاد. خب. When you drink
too much وقتی زیاد میخورین، مشروب میخورین. خب بچه دقت بکنین، من برای الکل از too much استفاده کردم، too many استفاده نکردم. چرا؟ چون الکل رو نمیتونم جمع کنم، نمیتونم بگم الکل مثل شوگر، مثل کافی، نمیتونم بگم too many coffee، غلطه، میگم too much coffee. There is too much coffee in my coffee cup. توی کافی کاپ من یک عالمه قهوه است. خب پس چون uncountable هستش، من از too much استفاده کردم. یه نکته دیگه هم میخوام بگم، از اونجایی که من عاشق اینجور نکته ها، قبلا بهتون گفته بودم ولی بازم میگم. خب نگاهتون به ستون وسط باشه. ستون وسط اولین مثال که گفته sneezing a sore throat. خب what are the symptoms؟ داره از ما میپرسه نشونهاش، خوب دقت کنید. قبلا هم بهتون یاد دادم. وقتی میخواین یه لیست درست بکنین، مثلا من مامانم میاد میگه که میسا تو اتاق چیا احتیاج داری؟ من میگم دقت کنینا به حرفام. من میگم 2 تا بالش، یه دونه مثلا پتو، یه کمدم میخوام، یه دونه تلویزیون کوچیک، یه چند تا شکلات باشه با مثلا قهوه ساز، یه دونه قهوه ساز، 2 تا بالش، یه متکا. خب حالا اینجا رو ببینید. یک فرد ممکن است در روز چه فعالیت هایی انجام دهد؟ من میگم نشستن، خوابیدن، تلویزیون نگاه کردن، درس خوندن، با دوست حرف زدن، نقاشی کردن. خب تفاوت چی بود؟ تو حالت اول داشتم میگفتم یه بالش، 2 بالش، یه متکا، چه میدونم یه پتو، اسم داشتم میگفتم. تو حالت دوم داشتم از مصدر استفاده میکردم، نشستن، خوابیدن و پا شدن، از اینجور حرفا. خب حالا پس من اگر بخوام یه لیست درست بکنم، اگر اسم داشته باشم مثل a sore throat, a cough، noun دارم که همون a cough، a sore throat. اگر که مثلا حروف صدادار داشته باشم an apple. خب حالا اگر بخوام از افعال noun بسازم، توی لیست کردن افعال وربو به صورت ing فرم میارین، دارین لیست میکنین، چون بعد حالت باید اسم باشه، نباید از فعل استفاده کنین. نشستن، خوابیدن. حالا همه اینا رو گفتم که بهتون بگم ستون وسط نگاه کنین. What are the symptoms؟ نشونه هاش چیه؟ شما میخواین لیست بکنین. وای چقدر قشنگه اینجوری زبان یاد گرفتن. میخواین لیست بکنین. آها پس من باید verb plus ing بیارم. Sneezing، coughing، من اگه بخوام کافو به عنوان وربش استفاده کنم، چون گفتیم ورب هم میشه دیگه، بعد ing فرم بیارم. A sore throat، a cough. دوباره بیاین توی ستون همون وسط آخرین قسمت. A headache، feeling sick. A headache، feeling sick. What a person can do in a day. What a person can do in a day. یه آدم توی یه روز میتونه چیکار کنه؟ Watching TV, talking to a friend, learning English, drawing, cooking, going out, cooking. Okay? این از طرز لیست کردن. خب یه نکته هم تو باکس سمت راست داریم، تو آبی، باکس آبی رنگ نوشته For these illnesses you can go to a doctor or a chemist or a pharmacy. For these illnesses، برای این بیماری ها you can go to a doctor or a chemist. میتونیم بریم پیش یه دکتر یا یک داروخانه or pharmacy or drugstore. The doctor may give you a prescription, a paper with an order for medicine. وقتی میرین دکتر براتون he writes a prescription for you. Prescription که معمولاً هم بدخطه، میشه نسخه. That you get from the chemist که میرین و اونو از داروخانه میگیرین. پس for these illnesses you can go to a doctor or a chemist. The doctor may give you a prescription that you get from the chemist. بهتون یه نسخه میده که اون نسخه رو از کمیست یا اون داروخانه که توش داروساز وجود داره میگیرین. پس نسخه میشه چی؟ Prescription. A doctor writes a prescription for you.
a doctor writes a prescription for you when you don't feel very well. وقتی حالتون خوب نیست. خب بریم سراغ قسمت بعدی. It's a very short conversation. A. I don't feel well. B. What's the matter? A. I've got a sore throat and I keep sneezing. B. Oh, you've probably got a cold or flu. You should go to bed. And A says, yes, I think I will. خب. Number 1. A. I don't feel well. حالم خوب نیست. What's the matter? چی شده؟ I've got a sore throat and I keep sneezing. میبینید I keep sneezing. گلوم درد میکنه و همش عطسه میکنم. Oh, you've probably got a cold or flu. You should go to bed. حتما یا سرما خوردی یا آنفولانزا گرفتی. باید بری تو تخت. باید بری تو تخت یعنی چی؟ You should rest. بعد استراحت بکنی. به معنی استراحت کردن. To go to bed. Yes, I think I will. آره. فکر کنم که باید این کارو بکنم. I think I will. چون هنوز این کار نکرده میخواد بکنه. I will گفته. خب. pronunciation رو ببینیم بچه برای این قسمت. You should go to bed. You should go to bed. Go to bed. میبینی نمیگم go to bed. وقتی سری میگین تی د و او به صورت شوا. Go to bed. You should go to bed. You should go to bed. خب این پایین دوباره یه سری علائم رو داریم یا یه سری حالت ها رو داریم. sneezing عطسه کردن، coughing سرفه کردن. میبینید من دارم اینا رو به صورت مصدر تلفظ معنی میکنم. sore throat گلو در or a sore throat. blowing her nose. She is blowing her nose. اون داره دماغش رو میگیره. and a temperature tap. For example, when you get a cold, you sneeze, cough, you've got a temperature, you usually have a sore throat, and you blow your nose all the time, or you keep blowing your nose. You keep blowing your nose. من الان با تمام این عبارت رو یه جمله ساختم. خلاق باشین دیگه. فکر کنم بعد از درس 9 میدونین چجوری بعد این کار رو بکنی. خب بریم سراغ یک نکته. To be ill and to be sick. فرق ill و sick ببینید چه؟ ببینید ill no, sick no, ill, sick, ill, sick. دهن خیلی باز نمیشه. اینا خیلی نمیره عقب. جاتون یعنی فکتون ریلکسه. ill, sick. نمیگم ill, sick. میبینید دهن خیلی باز نمیشه. راجع به همه اینا توی درس واول ها American vowels براتون توضیح داده بودم. خب ill means not well. ill به معنی خوب نبودنه. وقتی حالت خوب نیست، خوشایند نیست. For example, Rafa's not here today. He is ill. Rafa's not here today. He is ill. رافا امروز اینجا نیست. Rafa is not شده. Rafa is not. امروز اینجا نیست. He is ill means he doesn't feel very well. So he is ill means he doesn't feel very well. خیلی حالش خوب نیست. حالا be sick usually means to bring up food from your stomach, also vomit or puke. وقتی sick هستین مثل این هستش که انگار میخواین از معدتون غذا بیارین بالا، یعنی بالا بیارین. Also vomit or puke. بالا آوردن. فعلش میشه vomit or puke. جفتش هم درسته. خب پس وقتی که مریض هستین احساس سیک بودن میکنین، میخواین غذا بالا بیارین یا همش احساس حالت تهوع دارین. خب ولی ill به معنی این هستش که حالتون خوب نیست. خب if you feel sick you think you're going to be sick. این جملهش اینجوری مثلا اینجوریه که معنی دار نیست، ولی if you feel sick اگر احساس بکنی مثلا احساس حالت تهوع بکنی you think you're going to be sick. فکر میکنی که میخوای مثلا سیک بشی، اون حالت مریضی، اون حالت ناخوشایند برات اتفاق بیفته. جملهش یه جوری مثلا بده. واسه خاطر همین شما جمله خوب براش بنویسین. خب پس این از این vomit and puke جفتش میشه بالا آوردن. خب حالا بریم سراغ aches and pains. دردها. aches and pains. We use the noun ache for toothache, stomachache, backache,
earache and a headache. ما از noun ache استفاده میکنیم که بچسبونیمشون به یه سری از اجزای بدن که باهاشون درد اون اجزا رو نشون بدیم. مثلا من ache رو میچسبونم به tooth، میشه toothache. میچسبونم به stomach، میشه stomachache. backache، earache، headache. خب for other parts of the body we use pain. برای بقیه اجزای بدن ما از pain استفاده میکنیم. With both nouns we often use the verb get. و برای هر جفتشون pain و ache از فعل get استفاده میکنیم. یعنی get باهاشون کالوکیت میکنه که یه عبارت رو درست کنه. مثلا I've got a terrible headache. I've got a terrible headache. ببینید headache verb نیست. پس من به احتیاج به یک verb دارم، به احتیاج به یک فعل دارم که بیاد باش کالوکیت بکنه که بتونم یه عبارت ازش بسازم. پس میگم to get a headache. To get a headache. سردرد داشتن. I think I've got a terrible headache. فکر کنم که یک سردرد افتضاح گرفتم. Terrible means bad or very bad. خیلی bad. A bad headache. I often get backache. I often get backache. من بعضی وقتا کمردرد میگیرم. Number 3. I woke up with a terrible pain in my chest. I woke up with a terrible pain in my chest. من با یک درد شدید قفسه سینه‌ام بیدار شدم. chest میشه قفسه سینه‌تون. With a terrible pain in my chest. Pain in my chest. Pain in my leg. Pain in my arm. Pain in some, a part of your body. درد تو یک قسمت بدنتون. Pain in. I get a pain in my leg when I run. میبینین I get a pain in my leg when I run. وقتی که میدوام توی پام احساس درد کنم. همونطور که میبینین چه برای اون نون هایی که با ache اومده بودن، چه برای pain از verb get میتونم استفاده کنم. I've got a terrible headache. I get backache. I get a pain. I get a pain. اوکی؟ خب. پس وقتی میخوام بگم توی فلان قسمت بدنم درد دارم، میگم I have a pain in my chest. I have a terrible pain in my back. هم میتونیم بگین backache، هم میتونیم بگین a terrible pain in my back. I have a terrible pain in my left eye. من یک درد وحشتناکی دارم توی چش سمت چپم. بعضی‌هاش رو هم با ache میتونین استفاده بکنین، هم با pain میتونین استفاده بکنین. خب. Ache is also a verb describing a pain which continues for a long time but is not strong. Ache is also a verb. Ache همچنین میتونه به عنوان یک فعل استفاده بشه. تو قسمت قبلی فعل نبود، اما میتونم به عنوان فعل هم استفادهش کنم. اگر به عنوان فعل استفادهش بکنم it describes a pain، یک دردی رو توصیف میکنه which continues for a long time، که برای یک مدت طولانی باقی مونه but is not strong، ولی قوی نیست. خب دقت کنید بچه‌ها، این چیزی که من تو پرانتز نوشتم سه تا حالت فعلمه. ache، ached، ached. یعنی گذشتهش میشه ached، past participleش هم میشه ached، ached. For example, by the end of the day my feet were aching. By the end of the day my feet were aching. تا آخر روز، یعنی آخر روز که شد پاهام درد میکرد. My feet جمع چی بود؟ foot. پاهام درد میکرد. were aching. چرا گفتم were aching؟ چرا continuous آوردم؟ چون درده یه بازه زمانی داشته، نبوده او بره، به خاطر همین میگفتم my feet were aching. پاهام درد داشت، این درده استمرار داشته. Hurt is common as a verb used to describe a pain which is from injuries and is stronger or more sudden. بچه hurt هم یک فعل خیلی هم کامن هستش که it describes a pain، یک دردی رو توصیف میکنه که
is from injuries and is stronger or more sudden که از آسیب‌های بدنی به وجود میاد، مثلا مچت میپیچه، پات پیچ میخوره، پات میشکنه and is stronger قوی تره نسبت به ایک and more sudden یهو مثلا تاندونت کشیده میشه یا یهو مچت میپیچه یهویه دیگه more sudden. hurt بچه زمان حال گذشته و پس پارتیسیپالش یکیه. hurt 3 تا حالتش هم یکیه همونطوری که میبینی. For example, I hurt my back in the garden. I hurt my back in the garden. من کمرمو توی باغ بهش آسیب زدم. یهو مثلا داشتم آلبالو میچیدم افتادم. Number 2. She hurt herself when she fell over. She hurt herself when she fell over. وقتی افتاد به خودش آسیب زد. میبینین she hurt herself گذشته است. فکر نکنین حاله ها. I hit my leg against the table and it really hurts. مثلا پای من الان میخوره به میز میگم I hit my leg against the table and it really hurts. من پام خورد به میز الان خیلی درد میکنه. It's a bad pain. وقتی میگم it really hurts means it's a bad pain. It's a terrible pain. My throat hurts when I speak. My throat hurts when I speak. That's true about me. این راجع به من درسته. گلوم درد میکنه وقتی صحبت میکنم because I talk a lot. I talk maybe for 8 hours every day. هر روز مثلا 8 ساعت حرف میزنم واسه همین گلوم درد میگیره. Where does it hurt? Where does it hurt means where is the pain. مثلا میری دوچرخه سواری میفتی خسته و داغون و به قول مامانم چلاق میای خونه، بعد مامانت میخواد بگه که کجا درد میکنه، دردت کجاست، میتونن بپرسن where is the pain or where does it hurt. Where does it hurt که من میگم it hurts here. اینجاش درد میکنه. It hurts here. This part. اوکی؟ خب این از این. پس الان ایکو فهمیدین، hurt هم فهمیدین. حالا the most common adjective is painful. The most common adjective is painful. ما راجع به pain اینجا صحبت کردیم. مثلا I've got a pain in my back. I've got a terrible pain in my leg. حالا میتونم از pain adjective بسازم. adjectiveش میشه painful. For example, did it hurt when you had the feelings? When the dentist feels a hole or cavity in the tooth. خب did it hurt when you had the feelings? بچه feelings یعنی چی؟ وقتی cavity دارین دندونتون کرم خوردگی داره یا آسیب داره، دکتر پر میکنه. توی درس دندون راجبش صحبت کردیم. من دیگه اینجا خیلی کاورش نمی‌کنم. این پایین لینک تمامی درسایی که مربوط به امراض و درد و اینجور چیزا بود و براتون گذاشتم، میتونین ببینین. خب did it hurt when you had the feelings؟ وقتی که دکتر داشت دندونتو درد میکرد، پر میکرد، درد داشت. It was quite painful when she gave me the injection. It was quite painful when she gave me the injection. وقتی که بهم آمپول زد درد داشت. تقریبا یعنی درد داشت دیگه. دردش رو قشنگ احساس کردم. Quite painful when she gave me the injection. To give someone the injection یعنی آمپول زدن. آمپول زدن. Injection. خب حالا دقت بکنین. Hurtful is an adjective. گفتیم painful adjective. ما همچنین راجع به hurt هم اینجا صحبت کردیم. دردای یهویی، دردای ناگهانی، یهویی مثلا آسیب میبینی. adjective pain میشه painful. adjective hurt میشه hurtful. اما hurtful means causing emotional pain and not physical. اینو خیلی دقت کنید بچه ها. hurtful درد احساسیه. painful درد فیزیکیه. من نمیتونم از hurtful برای درد مثلا
are من استفاده بکنم، یا وقتی به هم when the doctor gives me the injection I cannot say it was quite hurtful. نمیتونم بگم hurtful بوده. hurtful درد ایموشنال، درد احساسیه. For example, how can you be so hurtful؟ چجوری میتونی انقدر آدمی، کسی که hurtful هستش، بذار اینجوری بهتون میگم، من مثلا به پارتنرم میگم you're so hurtful. How can you be so hurtful؟ چجوری میتونی اینقدر hurtful باشی؟ یعنی کسی که با حرفاش احساساتتو خدشه‌دار میکنه، یا حرفایی میزنه که تو خیلی ناراحت میشی، احساساتت میشکنه، به غرورت برد میخوره. این آدما دیدیم مثلا میگیم طرف زبونش نیش داره، یعنی حرفایی که میزنه hurtful یا خودش اصلا hurtfulه. پس هم میتونه حرفای یک کسی hurtful باشه، هم خود فرد میتونه hurtful باشه. الان نگاه کن، تو قسمت اول من گفتم how can you be so hurtful؟ چجوری میتونی اینقدر hurtful باشی، اینقدر احساسات منو خدشه‌دار بکنی؟ you hurtful. خب برای فرد به کارش بردم. حالا مثال بعدی ببینین. I can never forget the hurtful things he told me. هیچ وقت نمیتونم اون حرفای hurtfuلی که اون به من زد و فراموش بکنم. پس هم برای چیزی میتونیم استفادهش کنیم hurtful things، هم برای یک شخص. پس hurtful صفت شیء و فرد هستش، برای جفتش استفاده میشه. And it describes an emotional pain, not physical pain. و درد روحی رو نشون میده، نه درد فیزیکی. برای درد فیزیکی اگر بخوایم از adjective استفاده کنیم painful. When the doctor was feeling my cavity, it was really painful. Or it was really painful when the doctor was feeling my cavity. Or when the doctor was giving me the injection, it was really painful. Or it was really painful when the doctor was giving me the injection. وقتی داشت آمپول به هم زد خیلی درد داشت. It was really painful, quite painful, pretty painful. خب این از این. حالا بریم سراغ تمرینتون. Circle the correct answer. Circle the correct answer. جواب درست رو سیرکل کنید. ببینید یه سری لغت‌ها اینجا براتون بولد شدن. من از شما میخوام که چیکار بکنین؟ ازتون میخوام که بین این دو تا لغت درست رو یا هایلایت بکنین یا سرکل بکنین، هر کاری خواستین بکنین. My back pain, my back hurts. کدومش درسته؟ I feel got a cold or I've got a cold. کدومش درسته؟ این خودتون ببینید کدوم درسته و جواب درست رو مشخص بکنین. بریم سراغ قسمت بعدی. What should I do? What should I do? چی کار باید بکنم؟ I don't feel very well. I've got a temperature. What should I do? I don't feel very well. I've got a temperature. چی کار باید بکنم؟ من خیلی حالم خوب نیست و تب دارم. I've got a temperature. خب حالا What should I do? چی کار باید بکنم؟ شما به عنوان دوست این آقا بهش میگین You should go and see your GP. You should go to the chemist's. You should stay in bed for a day or two. You should go and lie down for a while. شما به عنوان دوستش میگین You should go and see your GP. خب Go and see means go to or visit. So you should visit your GP or you should go to your GP. همش درسته. Go and see. GP stands for General Practitioner. General Practitioner means family doctor. بچه‌ها توی ایران اینجوری نیست، ولی توی خارج از کشور معمولاً افراد family doctor دارن، دکتر خانوادگی بهش میگن. این دکترای خانوادگی یه سری پروفایل واسه شما درست میکنن، تمام علائم، درد، فلان همه چیتون رو مینویسن. وقتی شما مریض میشین دیگه میرین پیش اون family doctor خودتون. خب و اگر مشکلات جدی داشته باشین فامیلی دکترتون ریفر میکنه مثلا شما رو به دکترهای دیگه، چون مثلا مثل ایران نیست شما تا مثلا قلبت درد میگیره پاشی بری بگی آی قلبم درد میکنه یا آزمایش بدی. توی خارج از کشور لااقل تو آمریکا و کانادا میبینم خیلی جدیه، بعد خیلی مشکلتون جدی باشه که برین مثلا نوار قلب و اینجور چیزا بگیرین. خب پس General Practitioner همون فامیلی دکتر یا دکتر خانوادگیتون میشه که مثلا تو خارج از کشور اکثر آدما یه دکتر خانوادگی دارن. به این معنی نیستش که مثلا معنیش اینه که اون دکتر شماست. وقتی مریض میشی یه بار نمیری کلینیک فلانی، کلینیک بیساری، همیشه میری پیش اون. خب پس you should go and see your GP or you should، حالا اگه نمیخواین اینجوری بگین میتونین بگین you should go and see a doctor.
میتونی بری یه دکتر رو ببینی. You should go to the chemist. دقت کنین. chemist apostrophe s یعنی chemist's shop where you get medicine also pharmacy. خب بچه‌ها بیاین بالا تو عکس اونجا که نوشته you should go to the chemist میبینین chemist رو نوشته chemist یعنی chemist رو نوشته apostrophe s. این مخفف chemist shop هستش. شاپ رو برداشته. بعداً براتون توضیح میدم. یه سری جاها، یه سری مکانها، یه سری مثلا مطبا، یه سری مکانهای مشخص رو ما به این صورت توی انگلیسی میگیم. خب که الان نمیخوام راجع به سوال قاطی کنیم، فقط بدونید که chemists همون chemists شاپ هسته، شاپش رو برداشته. یا همون pharmacy or drug store یا همون pharmacy یا drug store داروخانه. where you get medicine جایی که شما میرین دارو میگیرین. medicine. خب پس you should go to the chemists یعنی you should go to the pharmacy. بعد بری داروخانه. you should go somewhere and get medicine. بعد بری یه جا و دارو بگیریم. توی خارج از کشور بچه‌ها منظورم این هستش که مثلا توی ایران ما نمیگیم، ما میگیم برو داروخانه دارو بگیر، درسته؟ ولی توی مثلا اکثر کشورها داروخانه هاشون یه اسم، یعنی مثلا داروخانه آقای دکتر فلانی، آقای دکتر بیساری دارن ولی اونقدر زیاد نیستش. مثلا توی کانادا جاهایی که دارو میفروشن اسمش میتونه یکی از مثلا جاهایی که دارو میفروشه اسمش رکسال هستش، یا یه جای دیگه‌ای که دارو میفروشه مثلا شاپرز هستش، دراگ مارت دارن، میگیم رکسال، دراگ مارت، شاپرز. بعضی وقتا به جای اینکه بگن برو داروخانه میگن مثلا برو رکسال دارو تو بگیر یا برو مثلا شاپرز. اگر که تو کشوری زندگی میکنین که داروخانه هاشون اسم مشخص داره و مثل برانچ هستن میتونین از اسم اونها هم استفاده بکنین. خب you should stay in bed for a day or two. stay in bed اینجا من براتون نوشتم stay in bed means go to bed and not get up. برو به تختت و بیدار نشو. یعنی چی؟ استراحت کردن. You should stay in bed شما باید تو تختت بمونی for a day or two. بچه for a day or two means for a short time, not more than 3 days. For a day or two, not more than 3 days. یکی دو روز. For a short time. پس میخوام بگم یکی دو روز. For a day or two. یکی دو هفته. For a week or two. For a month or two. For an hour or two. یکی دو ساعت، یکی دو هفته میتونید جابجاش بکنید. خب you should go and lie down for a while. lie down این حالتیه که این دختره میبینین این میشه lie down. بعد بری و یه ذره استراحت بکنی. for a while, for a short time. for a while, for a short time. پس از این بعد خواستیم بگیم for a short time بگیم for a while. پس I don't feel very well. I got a temperature. What should I do? You should go and see your GP. You should go to the chemists. You should stay in bed for a day or two. You should go and lie down for a while. خب اون چیزی که من خیلی از این قسمت دوست داشتم for a day or two هستش. سعی کنین ازش زیاد استفاده کنین. خب این عبارت هایی که توی این 4 تا باکس سمت چپ اومده بچه‌ها خیلی خوب هستش. اگر کسی مریضه میتونین مثلا دوستتون، همکارتون تو کلاس زبان، تو محل کار مثلا یه حالم خوب نیست، برای اینکه کانورسیشنتون ادامه پیدا کنه بگین آخ مثلا چه بد و اینا، ادامه بدین کانورسیشنتون رو، باهاش صحبت بکنین. میتونین از این عبارت ها استفاده کنین. Oh really? You should go to bed. Or you should stay in bed for a day or two. Do you want me to take you to the doctors? میخوای من تو رو ببرم دکتر. Do you want me to buy you some medicine? میخوای برات یه ذره دارو بگیرم؟ پس سعی کنین جمله های متفاوت استفاده کنین. خب نکته توی عبارت هایی که من اینجا براتون استفاده کردم بچه ها همش از should استفاده کردم. You should go and see a doctor. You should stay in bed. خب حالا you use should when you tell people what you think is the best thing for them to do. وقتی
از should استفاده میکنیم که میخوایم یکی رو نصیحت کنیم و میخوایم بهش بگیم من فکر میکنم چه کار بهتره که تو انجام بدی. من فکر میکنم این بهترین کاریه که تو انجام بدی. الان که مریضی بهترین کار اینه که استراحت بکنی. should is used for giving advice. از should استفاده میکنیم برای نصیحت دادن. قبلا کامل راجبش صحبت کردم. لینکش این پایین هست، میتونیم ببینید. For example, I feel terrible. خیلی حالم بده. You should go to bed. بعد بری استراحت بکنی. You shouldn't go to work today. You shouldn't go to work today. امروز نباید بری سر کار. Because you're feeling terrible. You're not feeling well. So you shouldn't go to work today. واسه خاطر همین نباید بری سر کار امروز. پس ادوایس میخوای بکنی، نصیحت میخوای بکنی، من فکر میکنم این کار بهتره، از should استفاده میکنی که توضیحات کاملش رو توی درس should دادم، این پایین هست. خب یه تمرین براتون دارم. Write some advice to people using should and the word in brackets. For example, I've got a cold. Chemists تو پرانتز اومده. You should go to the chemists. من سرما خوردم. براتون گفته که با لغت chemist که توی پرانتز اومده یه advice بنویسین و از should استفاده کنین. So you should go to the chemists. حالا number 1. I've got backache. شما باید از لغت lie استفاده کنین به علاوه should و یه جمله بسازین. بعد advice بکنین. خیلی تمرین خوبیه. خب بچه های pre-intermediate درستون تموم شد. میتونین الان برین قسمت اول سوالا رو بخونین یه دور دیگه، اینا رو پرینت بکنین، درگیر بشین، جمله بسازین. خواهش میکنم یه ذره خلاق باشین، جمله های متفاوت درست کنین، جمله مثلا یه لغت از صفحه 4 رو با لغت صفحه اول قاطی کنین، چیزای جالب بسازین، جدید بسازین. خب فقط به چیزایی که من میگم اکتفا نکنین. چارت دیکشنری بیشتر ببینین، چارت عکس و تصویر ببینین، اینا همه بهتون کمک میکنه. بریم سراغ بچه‌های و تمرین‌ها هم یادتون نره حتما بنویسین و اگر هم دوست داشتین پاراگراف‌های نمونه‌تون رو این پایین برامون کامنت بذارین. لطفاً ریکورد کردن یادتون نره. من از اول درس گفتم ساعتون رو ریکورد بکنین. خب بریم سراغ بچه‌های اینترمدییت. بچه‌ها شما توی این لول علاوه بر چیزایی که توی قسمت‌های قبلی باید بدونین، یه سری چیزای پیشرفته‌تر هم باید بدونین، مثل سوختگی، کبودی، دررفتگی و اینجور چیزا که توی این اسلایدهای بعدی می‌خوایم بررسیش بکنیم. تو قسمت اول می‌خوایم ببینیم وقتی دستتون میسوزه باید چی کار بکنیم. فرض کنین که یکی از دوستاتون زنگ میزنه بهتون، دستش سوخته، شما میخواین بهش بگین که باید چی کار بکنه. خب این پاراگرافی که خیلی هم کوتاه هستش الان میخونیم به شما یاد میده که موقع سوختگی چجوری یه فردی رو راهنماییش بکنیم. Hold the affected area under running water for 15 minutes. Cover it with a dry and clean dressing to prevent infection. If symptoms of infection develop, see your doctor. خب. Hold the affected area under running water. Number 1. میبینین اینجا تو پرانتز وان گذاشته میشه این. Running water میشه توی تصویر میبینین آب جاری. Running water. آب جاری یا آب باز. Hold the affected area under running water. دستتون رو affected area اون قسمتی که سوخته، اون قسمتی که چیز شده affected شده رو بگیرین زیر آب جاری for 15 minutes برای 15 دقیقه. Cover it with a dry and clean dressing. Dressing number 2 توی تصویر میبینید شماره 2 گذاشته. همون dressing میتونه یه تیکه پارچه یا یه تیکه I don't know دستمال، یه چیز تمیز باشه، میتونیم بهش بگیم dressing. Dry and clean. تمیز و خشک. Cover it. مثلا اگه dressing باشه cover بکنین اون قسمت رو با یک پارچه یا یه تیکه دستمال تمیز و خشک to prevent infection. خب بچه cover something اینجا cover something means put something over something else especially to protect it. cover کردن آسونه دیگه، واسه همین من definitionش رو نخوندم بار اول. Put something over something else. وقتی یه چیزی رو میذارن روی یه چیز دیگه. Especially to protect it. وقتی که میخواین ازش محافظت بکنین. Prevent something means stop something from happening. nounش میشه prevention. Stop something from happening. وقتی که میخواین جلوی یک سری اتفاقات رو بگیرین میگین اون اتفاق رو prevent میکنین، اون چیز رو prevent میکنین. Prevent something or prevent
doing something. اگر بخوایم بعدش verb بیارین به صورت ing فرم میارین. خب to prevent infection, to stop infection from happening. To stop infection from happening. من الان به جای something اینجا infection آوردم برای جلوگیری از عفونت. To stop infection. Infection, an illness caused by bacteria or virus. An illness caused by bacteria or virus. یک مریضی که توسط باکتری و ویروس به وجود میاد یا همون عفونت. If symptoms of infection develop, symptom means a change in your body which is a sign of illness. A change in your body which is a sign of illness. نشونه علائم. یا میتونیم بگیم sign of illness میشه symptom. جمعش میشه symptoms. دقت کنیم پی تلفظ میشه symptom. Symptom. And develop means grow or increase. Grow or increase. افزایش پیدا کردن، رشد کردن. خب if symptoms of infection develop, see your doctor. اگر علائم عفونت رشد کرد، grow کرد، increase کرد، برین دکترتون رو ببینین. خب بچه یه نکته راجع به تلفظ develop بگم. develop lap شواه قسمت OP او ساوندش شواه. develop افزایش پیدا کردن. خب مثلا دوستتون زنگ میزنه میگه که oh I just burned my hand. I just burned my hand. من همین الان دستمو سوزوندم. شما بهش میگید okay hold the affected area under running water for 15 minutes then cover it with a dry and clean dressing to prevent infection. If symptoms of infection develop, go and see your doctor. دوستتون سعی می‌کنه میگه وای من همین الان دستمو سوزوندم. What should I do? What I gotta do? چی کار باید بکنم؟ میتونین این پاراگراف خیلی کوتاه رو براش بگین. یه نکته بهتون بگم بچه‌ها dressing که توی عکس 2 دیدین میتونه a piece of cloth هم باشه. cloth C-L-O-T-H a piece of cloth. Cover it with a dry and clean piece of cloth. با یک تیکه پارچه کلاث میشه پارچه. مثلا این الان از پارچه ساخته شده. خب و فعل burn بچه گذشتهش هم میتونه burned باشه هم burnt باشه. یعنی هم با ایدی درسته هم با تی درسته. burned or burnt. چه تی بذارین چه ایدی بذارین جفتش درسته. خب بریم سراغ قسمت بعدی. حالا اگه دستتون ببره چی کار کنیم؟ Wash and dry your hands thoroughly. Clean the wound under running water. Dry the area and put a dressing over it temporarily while you clean the skin around the wound. Cover the cut completely with a bandage. It should heal up in a few days. خب Wash and dry your hands thoroughly. Thoroughly in a very careful and complete way. وقتی که یه کار رو با دقت with a great attention یا when you do something very carefully خیلی یه کار رو با دقت انجام میدین میشه thoroughly. این تو درسای 504 بود. خب پس when you do something thoroughly you do it very carefully. You do it with great attention. You do it in a very complete way. میبینین من تمام این definition رو ازش استفاده کردم. رو بنویسین حتما. خب wash and dry your hands thoroughly. دستاتون رو بشورین و خشک بکنین با دقت. مثلا توی کووید توی ایام کرونا همش تو اخبار میگفتن wash and sanitize your hands thoroughly. Wash and sanitize your hands thoroughly and regularly. مدام دستاتون رو با دقت بشورین و سانیتایز بکنین، ضد عفونی بکنین. Clean the wound under running water. Wound زخمتون رو wound an area of damage to part of your body especially a cut. A cut یعنی بریدگی. A cut وقتی که دستتون بریده میشه زخمش رو میگیم wound. So clean the wound under running water. اون زخم رو زیر آب جاری تمیز بکنین. Dry the area and put a dressing over it یا put a piece of cloth over it. اون منطقه رو تمیز خشک بکنین، درایش بکنین، خشکش بکنین و روش کاور بذارین. Temporarily for a short time only. برای یک بازه زمانی کوتاه. Temporarily.
بعدا یه ویدیو براتون درست میکنم. یه سری لغت ها مثل temporarily که یا مثل regularly که تهشون مثلا به RILI ختم میشه، بهتون میگم چه جوری ممکنه تلفظش توی اسپیکینگ و محاوره عوض بشه. ببینید تلفظ این لغت temporarily هستش ولی توی صحبت میگیم temporarily یعنی انگار یه R شما میشنوین. While you clean the skin around the wound. و در حالی که این اطراف زخمتون رو تمیز میکنین، کاورش بکنین. Cover the cut completely. اون کات، اون برش رو cover the cut، اون برش رو اونو به صورت کامل کاور بکنین with a bandage. bandage میشه باندی که ما میپیچیم. It should heal up in a few days. Heal up or heal become healthy again. دوباره سلامت پیدا کردن یا دوباره سالم شدن. پس چه بگم heal up، چه بگم heal درسته. خوشگلترش اینه که از phrasal verb استفاده کنین. heal up. مثلا listen up. or write down. میبینین بعضی از فعلا خوشگلتر میشه اگه phrasal verbش رو استفاده کنین. خب. Wash and dry your hands thoroughly. Clean the wound under running water. Dry the area and put a dressing or piece of cloth over it temporarily while you clean the skin around the wound. Cover the cut completely with a bandage. It should heal up in a few days. توی چند روز خوب میشه. اون قطره هایی هم که میبینین قطره های خون هستش. blood. خب. بچه بیایم اینجا میبینین توی تصویر تو عکس ببینین شماره 3 نوشته bandage. It could be a verb and a noun. Cover it with a bandage or bandage it. Cover it with a bandage or bandage it. هم نونه هم وربه. به این چیزا دقت کنید. خب. بریم سراغ قسمت بعدی. A nasty injury. A nasty injury. Nasty means very bad and unpleasant. Very bad and unpleasant. جراحت خیلی بد. Injury, an area of damage done to somebody's body, especially in an accident. Verbش میشه injure. An area of damage done to someone's body, especially in an accident. جراحت یا اون قسمت از آسیبی که به بدن یکی رسیده، گاهی اوقات یا به خصوص توی تصادف معلوم فقط به معنی تصادف با ماشین نیست. وربش هم میشه injure. خب حالا a nasty injury میبینی nasty بود very bad and unpleasant. A very bad and unpleasant damage done to your body. میبینی من الان این دوتا رو قسمت اول و دوم یکی کردم. A very bad and unpleasant damage done to your body. میشه a nasty injury. دقت کنید بچه‌ها وقتی یه زخم بد میبینی یهو میبینی که یکی کلش شکسته خون داره میاد، اون که دیدی میگین یه جوریم شد، اونجوری وقتی میشین اون جراحت اون زخمه میشه نستی. سعی کن از این لغت استفاده بکنی، خیلی خیلی خوبه. خب The other day I slipped and fell backwards and banged my elbow on the ground. خب اونایی که شماره داره تو تصویر نشون داده شده، من دیگه معنیشو نیاوردم. The other day چند روز پیش The other day I slipped and fell backwards. خب دقت کنید شماره 1 گذاشته slipped سر خوردم، لیز خوردم، نمیگم slipped صدای ت میده ایدی وقتی اضافه میشه بهش. I slipped and fell backwards. من سر خوردم و backwards means in the direction behind you, opposite forward or forwards. اسمش رو بذارین نذارین درسته. خب وقتی میگه I fell backwards یعنی از پشت افتادم. I fell forwards از جلو افتادم. And banged my elbow on the ground. I banged my elbow on the ground. Bang something means hit a part of your body against something when you're moving. وقتی داری راه میری یهو بنگ بکن. دیدی یهو راه میری انگوش کوچیکه پا میگیره به تخت. اصلا انگوش کوچیکه پا رو خدا آفریده که فقط بگیره به تخت و میز. یا مثلا دستت اینجا میخوره به میز یا به در میخوره اینا، یا مثلا حتی خودت مثلا کلت میخوره، هر جات میخوره میشه بنگ. و به جای اینکه بگم hit بگم I hit میگم I bang. اوکی؟ فقط دقت کنیم hit هر سه تا حالت فعل هیته ولی بنگ میشه bang banged. اوکی؟ خب I banged my elbow on the ground. prepositionش رو دقت کنین. on
the ground. نمیگیرتش. خب I banged my elbow on the ground. prepositionش آنه. I banged my elbow on the desk, on the bed, on the board, on the wall. bang on. okay? پس prepositionش on هستش. to نیستش. خب پس the other day I slipped and fell backwards and banged my elbow on the ground. بریم سراغ قسمت دوم. I started to feel dizzy and then I fainted. I started to feel dizzy. Dizzy, feeling as if everything is turning around and you might fall. I started to feel dizzy. وقتی که سرگیجه. I started to feel dizzy یعنی چی؟ یعنی سرم شروع کرد گیج رفتن یا شروع کردم به سرگیجه گرفتن. Feeling as if everything is turning around and you might fall. احساس این که فکر کنی همه چی داره دورت میچرخه و بیفتی. حالا میتونیم بگین که گفتم دیگه لغت‌ها رو با definition رو جایگذاری کنین. I started to feel dizzy. میتونیم بگین که I started to feel as if everything was turning around. As if everything was turning around. چون داستان رو تو گذشته داره تعریف میکنه. خب and then I fainted. I fainted. بیهوش شدم. خب پس faint وقتی که when you feel dizzy and you faint means سرت گیج میره و میافتی. You fall down. I fainted, I fell down. افتادم و دیگه مثلا هیچ یادم نیست. بیهوش شدم. I was unconscious for a minute or so. I was unconscious for a minute or so. Unconscious in a state like sleep, often caused by an injury. Opposite, conscious. I was unconscious. I was unconscious. I was in a state like sleep and I couldn't feel or hear anything. وقتی که میگین I was unconscious یعنی توی حالت خواب بودم، هیچی رو نه احساس میکردم نه میشنیدم، یعنی بیهوش بودم، هوش نداشتم، از حال رفته بودم. یهو قش میکنی میافتین. اون ستیتش، اون حالتش میشه to be unconscious. اپوزیتش هوشیار بودن، conscious. unconscious, conscious. خب for a minute or so یکی 2 دقیقه. for an hour or so, for a day or so یکی 2 دقیقه، یکی 2 هفته، یکی 2 روز. میتونیم به جای minute هر چیزی بزنیم. So I started to feel dizzy and then I fainted. I was unconscious for a minute or so. سرم شروع کرد گیج رفتن و بعدش قش کردم. برای یکی 2 دقیقه بیهوش بودم. I was unconscious. When I came round, my arm was very painful. It was quite swollen and bruised, but it wasn't bleeding. I realized it was a serious injury, so I went to the hospital. When I came round, to come round, become conscious again. وقتی که از بیهوشی هوشیار میشین، شما come round میشین. When I came round, when I became conscious again. When I became conscious again. وقتی دوباره هوشیار شدم. My arm was very painful. با آرمم خیلی درد داشت، خیلی درد میکرد. It was quite swollen. Swollen, larger than usual because of an injury. Larger than usual because of an injury. وقتی که یه قسمتی از بدنتون یا یه قسمتی از دست و پاتون هر دوتون swollen میشه، متورم میشه، ورم میکنه، باد میکنه. So it was quite or my arm was quite swollen. ورم کرده بود and bruised. It was bruised. Bruised نکنین شماره 5 عکسش رو کبود شده بود. It was swollen and bruised. ورم کرده بود و کبود شده بود. It was swollen and bruised. خب but it wasn't bleeding. It wasn't bleeding. خون نمی اومد
I realized it was a serious injury so I went to the hospital. من متوجه شدم که یک آسیب جدی بوده. It was a serious injury so I went to the hospital. واسه خاطر همین رفتم بیمارستان. خب بچه‌ها اینجا رو من بعد ادیت می‌کردم، ببخشید این اشتباه من بوده. این bleed رو بعد می‌آوردم پایین، مثل این قسمت ها زرد می‌کردم. این یه لغت دیگه است که حالا تو فایلی که براتون توی تلگرام می‌ذارم، فایل اصلاح شده‌شو من می‌ذارم. Bleed means lose blood from your body. Bleed means lose blood from your body. وقتی خون از بدنت از دست میره یعنی bleed میکنی، خونریزی میکنی. verb. خب bleed. خب من اینو بعد براتون ادیت میکنم دیگه. فقط خواستم بدون که این از این یکی عبارتی که اینجا نوشته شده جداه. خب بچه این قسمت خیلی لغت‌های خوب داشت. سعی کنین همه‌شونو یاد بگیرین. خیلی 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 خوبه. چون بعضی وقتا مثلا حالتون بده، تنها هم هستین، میخواین زنگ بزنین اورژانس، خیلی خوبه این لغت‌ها رو بلد باشین، براشون توضیح بدین. یهو میخواین بگین که من حالم مثلا یهو حالم بد بود، افتادم، چند دقیقه بیهوش بودم، بعد به هوش اومدم، همه اینا رو میخواین توضیح بدین. حالا مثلا ازتون میخوام یه تمرین اضافه بگم. مثلا بگین که یه کانورسیشن رو بنویسین از زبان خودتون، فقط نمیخوام زبان دکتر یا کسی که تو اورژانس هستش باشه. بنویسین، توضیح بدین که 2 ساعت بود غذا نخورده بودم، یا نه 2 ساعت که نه، مثلا بگین که 10 ساعت بود غذا نخورده بودم، دل درد شدید داشتم، یهو سرم گیج رفت افتادم، به هوش که اومدم اصلا یادم نمی اومد چند دقیقه بیهوش بودم و الان میخوام ببینم که چه مشکلی ممکنه داشته باشم. این عبارت این جمله‌ای که گفتم و حتما این پایین بنویسین. خب یا هر جمله‌ای که خودتون دوست دارین. خیلی خوبه. اینجوری تمرین خوب میشه. True or false. این تمرین شماست. یه سری عبارت اومده، مثلا کنین نمبر 1 If you come round you are conscious. True. وقتی که به هوش میایین conscious، هوشیار هستین، درسته. جملات رو بخونین، هر کدوم که درست بودن true، هر کدوم که اشتباه بودن false بنویسین. Complete the texts. تکست رو کامل بکنین. یه سری 2 تا پاراگراف اومده، 2 تا داستان متفاوته. جاهای خالی رو باید با استفاده از لغتایی که خوندین پر بکنین. و بله یه چند قسمت دیگه مونده. بریم سراغ قسمت بعدی. یه جدول داریم بچه ها. 4 تا ستون داره. What's the problem? How did it happen? Result and solution. What's the problem? How did it happen? Result and solution. مشکل چیه؟ چجوری اتفاق افتاد؟ نتیجهش و solution، راه حلش. و بالا هم 5 تا تصویر داریم. هر کدوم از اینا مثلا شماره 1 که براتون میخوام مربوط به تصویر 1. خوب دقت کنید، خیلی چیزای خوبی داره. What's the problem? مشکل چیه؟ She cut her finger. فکر کنید میرین دکتر. She cut her finger. دستشو بریده. cut. هر 3 تا حالت فعل هم همون cut هستش. How did it happen? دقت کنین. How did it happen? Totally correct. کاملا درسته. ولی سریع و امریکن اکسنت بخوایم بگین، انگار به جای how did میگین how. حالا how did it? How did happen? چجوری اتفاق افتاد؟ Using a knife. She was using a knife and suddenly she cut her finger. خودتون باهاش جمله بسازین. داشت با چاقو استفاده میکرد، یهو دستشو برید. And now it's bleeding. و الان داره خون میاد، خون ریزی میکنه. What should I do? You should put a plaster on it. وقتی که دستتون زخم میشه چی میچسبونین روش؟ چسب زخم. Plaster. So بیایم خلاق باشیم، یه جمله بسازیم. She was using a knife and all of a sudden or suddenly she cut her finger and now it's bleeding. What should I do? You should put a plaster on it. Put a plaster on it. ساختار جمله رو دقت کنید. Number 2. He twisted his ankle. تصویر شماره 2 بالا رو ببینید. پاشو دورشو پیچیده. ankle میشه مچ پا. wrist مچ دست. ankle مچ پا. He twisted his ankle. پاش پیچ خورده. running for a bus. So he twisted his ankle while running for a bus. وقتی داشت وقتی داشت دنبال اتوبوس میدوید he twisted his ankle. مچ پاش پیچید.
And now he can't walk. الان نمیتونه راه بره. It's the result. What should I do? Put a bandage on it or bandage it. Put a bandage on it. Number 3. She's got a bruise. She's got a bruise. شماره 3 رو ببینیم. پاشو سیاه شده، کبود شده. پاش کبود شده. She hit her ankle when she fell over. She hit her ankle when she fell over. وقتی که افتاد به پاش ضربه خورد یا پاشو زد به یه جایی وقتی افتاد. She hit her ankle when she fell over. When she fell over. When she fell over. وقتی افتاد. And now it's swollen and it's black and blue. میتونیم بگیم it's swollen or it's black and blue. ورم کرده یا مشکی و آبی شده، یعنی همون کبود شده. What should I do? Put an ice pack on it. Put an ice pack on it. خب پس She hit her ankle when she fell over and now she's got a bruise. It's swollen, black and blue. What should I do? You should put an ice pack on it. Ice pack یعنی کیسه یخ. Number 4. He broke his arm. He broke his arm. He fell off his bike. He fell off his bike. از دوچرخش افتاد. پس He fell off his bike and now he's got a broken arm. Or he fell off his bike and he broke his arm. دو تا جمله گفتم. دقت کنید. He fell off his bike and now he's got a broken arm. He fell off his bike and broke his arm. دو تا جمله به کار بردم. دقت کنید. شما میتونید جمله هاتون رو تغییر بدین. واسه همین میگم خلاق باشین. عبارتهای مختلف استفاده کنید. خب بچه دقت کنید. جمله بالا گفته fell over when she fell over. وقتی افتاد. fell off معمولا از یه جای افتادنه. fell off his bike. از دوچرخش افتاد. خب از یه جا افتادن معمولا fell off میشه. He can't use it. نمیتونه ازش استفاده کنه از armش. What should he do? He should put on a sling or he should wear a sling. دقت کنید بچه ها. sling مثل هم بهتون گفتم اکثر اوقات وقتی ing میبینیم، یعنی همیشه وقتی ing میبینیم جی تلفظ نمیشه. sling مثل watching, teaching. نمیگم teaching. خب پس sling. He should put on a sling or he should wear a sling. sling رو ببینید تو این تصویر بغلش براتون گذاشتم آقای که آبی پوشیده. به اینا میگیم sling. بهش میگیم چی تو فارسی؟ مچ نگه نمیدونم بهش چی میگیم. آتل نیست، گچ هم نیست، این چیزی که دستتون رو نگه میداره دیگه. به اونا میگیم sling. یا he should put his arm in a cast. To put your arm, your leg, your shoulder in a cast یعنی گچ بگیرین. وقتی میخوایم بگید تو باید پاتو گچ بگیری, you should put your leg in a cast. Cast means گچ. خب so he broke his arm when he fell off his bike and now he can't use it. He should put or wear a sling or put his arm in a cast. جمله بسازین. And the last one, she burned her hand on the kettle. وقتی که داشت از kettle استفاده میکرد، از قوری و چیه؟ قوری و اونی که توش آبو میجوشونی چیه؟ یادم نمیاد. قوری و اونی که توش آب جوش میاد. وقتی که داشت از اون استفاده میکرد دستش رو سوزون. She burnt her hand and now it's very painful و خیلی درد داره. What should he do or what should she do because it's a she? She should put or apply cream on it. بچه‌ها برای cream میتونیم از put or apply استفاده بکنیم. Put or apply. خب پس she burnt her hand, she cut her finger, he twisted his ankle, she got a bruise, he broke his arm. اینا تمام اتفاقای دیگه‌ای که جدای از سردرد و پادرد و اینا میتونه بیفته. خب بریم سراغ قسمت بعدی. Hospital treatment. درمانهای بیمارستان. Hospital. John fell out of the window and hit his head on the ground.
John fell out of the window. بچه‌ها من یه ویدیو 5 دقیقه‌ای قبلا درست کردم راجع به پریپوزیشن های مختلف fall توضیح داده بودم. مثلا توی قسمت قبلی یه fall off داشتیم، یه fall over داشتیم. اینجا الان میگه fall out. چرا گفته fall out of the window؟ ویندو قابش رو در نظر بگیری، مثلا اگر چجوری بهتون نشون بدم، آره دیگه، فکر کنین این قاب ویندوه، خب اینم آدمه، از قاب میاد بیرون، واسه همین میگیم fall out. خب he fall out of the window and hit his head on the ground or banged his head on the ground. از پنجره افتاد و سرش خورد به زمین. His wife called an ambulance but John was still unconscious when it arrived. همسرش زنگ زد آمبولانس. His wife called an ambulance or his wife called 911. به 911 زنگ زد but John was still unconscious when it arrived. ولی وقتی آمبولانس اومد جان همچنان ناهوشیار بود. He was rushed to hospital and when he came round he didn't know where he was. He was rushed to hospital means he was taken to hospital very fast and quickly. خیلی سریع بردنش هاسپیتال. پس به جای اینکه بگم he was taken to hospital quickly or fast میگم he was rushed to hospital. به سرعت بردنش بیمارستان. When he came round, when he became conscious که came round رو تو قسمت قبلی توضیح داده بودم. When he became conscious وقتی دوباره هوشیار شد he didn't know where he was. نمیدونست کجا بود. Two players jumped for the ball and bumped into each other. دو تا بازیکن پریدن برای توپ and bumped into each other. فکر کنید دو تا کله‌شون bumped شده و خوردن به هم دیگه. Bumped into each other means hit each other but it was an accident. وقتی به یکی بخوری اما تصادفی. مثلا تو خیابون یکی بهتون میزنه میتونی بگین که sorry you bumped me. ببخشید تو زدی به من. مثلا میخوام بگین که خب مثلا معذرتت کن. خب one cut his head and had to go to hospital. یکیشون سرش اونجوری کات کرد یعنی باز شد and had to go to hospital. مجبور بود که بره بیمارستان. He needed 10 stitches. اون 10 تا بخیه لازم داشت. بچه‌ها ببینید stitches اینجا رو براتون توی تصویر آوردم. stitches 10 stitches 10 تا بخیه احتیاج داشت. همین دیگه، چیز جدید نداشت. حالا بریم سراغ wound and injury. Wound and injury. Wound and injury describe damage to the body, but a wound is usually caused by a weapon. For example, gun or knife. بچه wound و injury جفتشون یک صدمه و آسیب به بدن رو توصیف میکنن، اما wound is usually caused by a weapon. wound معمولا با یک سلاح به وجود میاد، یا چاقو یا اسلحه یا هر چیزی. And happens in fights and wars. و توی دعوا و جنگ افراد wound میشن. The verbs are wound and injure. verbشون چیه؟ injury میشه جراحت، wound هم میشه جراحت. verbشون میشه wound and injure. wound هم verb هم noun. injury noun, injure verb. Okay? For example, he was seriously or badly injured in a car crash. اون توی یک تصادف ماشین خیلی به صورت جدی آسیب دیده بود. He was seriously means badly injured. He was injured. پسیو اومده. Two of the soldiers were wounded. Someone shot them with a gun. Two of the soldiers were wounded. دو تا از سربازا آسیب دیدن. Someone shot them with a gun. یکی اونا رو با تفنگ زد. Shot them with a gun. To shot someone with a gun یعنی با تفنگ زدن. He got into a fight and he was beaten up. خب یه فعل دیگه که phrasal verb هستش میتونیم استفاده کنیم. To beat someone up هستش. To beat someone up means to hit or kick someone hard many times. To beat someone up یعنی to hit or kick someone for many times. وقتی یک کسی رو بارها میزنیش، ضربه بهش میزنی، beat upش میکنی. حالا past participleش میشه چی؟ beaten up که pronunciationش میشه beaten. He was beaten up. اون
مثلا خیلی مشت و لگد خورد، مشت و لگد زده شد. He was beaten up. پسیو هستش. He got into a fight and he was beaten up. اون وارد یه دعوا شد و کلی مشت و لگد خورد. He was beaten up. خب بریم سراغ قسمت بعد. تمرین شماست. Fill the gaps with a suitable word. این 10 تا جا خالی رو با یک لغت مناسب که توی این قسمت قبلی خوندیم باید پر بکنیم و تمرین بعدیتون look at the picture below and try to write a story for it. به این قسمت عالیه و از همتون میخوام این پایین برام کامنتش رو بذارین. به تصویر نگاه کنین و سعی کنین واسهش داستان بنویسین از اون قسمتی که از درخت افتاده تا آخرش. خب حتما اینو برام کامنت بذارین و سعی کنین صداتون هم ریکورد بکنین. من که صداتون نمیتونم بشنوم ولی کامنت تمرین این قسمت رو میتونین برای کامنت به صورت کامنت برای ما بنویسین. و آخرین قسمت هم match the columns. ستونها رو باید با هم مچ بکنین. این بر 1 تا 6 سمت راستتون A تا F. قسمت شماره دار با قسمتی که letter داره رو باید مچ کنین. مثلا he hit his head on the door. سرش خورد به در. حالا ببینین گزینه درستی که میتونه ادامه جمله باشه از باکس بنفش چیه. Now let's get back to the questions. حالا برگردیم به سوالا. این سری سوالا رو میخونم و دیگه معنی نمی کنم. Number 1. How often do you get a cold? Number 2. What do you usually do when you don't feel well? Number 3. Do you prefer to stay at home or visit a doctor when you're sick? Number 4. What can be some reasons why people feel sick? Number 5. What should we do to prevent getting a cold? Number 6. Is taking pills a good idea when you don't feel well? Number 7. Have you ever broken any part of your body? Number 8. Have you ever needed stitches? Number 9. Have you ever been unconscious? Number 10. Have you ever been in an ambulance? And number 11. Have you ever got into a fight? خب این از درس امروز. امیدوارم لذت برده باشین. تمریناش زیاد بود. من سعی میکنم تو در 1-2 تا درس اول نداشت تمرین، ولی از درس قبلی یا شاید هم 2 تا درس قبلترش یه ذره تمرین بیشتر براتون میذارم که دستتون را بیفته. حتما بنویسید، ریکورد بکنید، صداتون رو بارها ریکورد بکنید. درس بعدی درس آخرمون خواهد بود. نه درس آخر دیگه تموم بشه، نه، من بهتون اولین درسی که شروع کردم قول دادم که توی 10 تا درس پیشرفتتون رو ببینید، ولی نه که فقط ویدیو رو ببینید خب دیگه تموم شد خداحافظ. نه، قرار شد که درس رو ببینین، تمریناتتون رو مدام بکنین. من میخوام بعد از درس 10 یه بریک بهتون بدم که دوباره یه ریویو بکنین از اول. یه بریک بهتون میدم که ریویو بکنین. کسایی که مثلا لول پری اینترمدییتشون تموم شده دوست دارن میتونن وارد اینترمدییت بشن. توی اون بریکتون میگم چی کارا بکنین، تمریناتی که براتون چیز کردم آماده کردم و بهتون میگم. فقط خواستم از الان بدونین که درس بعدی درس آخرمون خواهد بود. یه استراحت بهتون میدیم و سری جدید شروع میکنیم، چون ریویو حتما باید بکنین. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر سوالی داشتین حتما بپرسین. تمرینایی که ازتون در طی درس خواستم این پایین برامون کامنت بذارین و حتما بذارین و تمریناتتون هم یادتون نره که توی اینستاگراممون فرازبان آفیشال با همون به اشتراک بذارین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.